کیپ تاون، شهری پر از ویلاهای لوکس، ماشین‌های گرون قیمت، ساحل‌های سفید و رویایی. اما اون طرف کوه یه واقعیت کاملا متفاوت پنهونه. فقر، جرم، کمبود فرصت، قتل. اینجا یکی از متضادترین جاهایی بود که تا حالا رفته. زیبایی خیره کننده، ماجراجویی‌های بی‌نظیر، اما در کنارش اختلاف و تضاد شدید. کیپ تاون تازه به عنوان بهترین شهر دنیا در سال 2025 انتخاب شده، اما در عین حال آفریقای جنوبی خطرناکترین کشور قاره آفریقا و همچنین پنجمین کشور خطرناک دنیاست. کشوری که پر از اتفاقات عجیب مثل آدمربایی. اما ما می‌خواستیم خودمون واقعیت رو ببینیم. پس یه سفر 30 روزه به این شهر برنامه‌ریزی کردیم. با ما باشید تا آخر این ویدیو. خودتون میتونید تصمیم بگیرید کیپ تاون شهری که باید تو لیست سفراتون باشه یا همه خطرات و مشکلاتش باعث میشه ازش صرف نظر کنید. اولین چیزی که تصمیم داریم تو این شهر ببینیم و به شما هم نشون بدیم چیزی که احتمالاً خیلیاتون مثل ما وقتی بچه بودین دوست داشتین یکیشو داشته باشین. معروفترین ساحل کیپ تاون به اسم بولدرز بیچ، جایی هست که میتونی پنگوئنا رو از نزدیک ببینی. It's so cool. پنگوئنا آب شور یعنی آب دریا میخورن، خب بعدش نمک عطسه میکنن بیرون که نمک بره، یعنی خود یه سیستم فیلتر دارن. و یه چند تا فکت دیگه نوشته مثل تا 130 متر میرن پایین غواصی میکنن و تا 10-15 سال زنده میمونن. همین. یا و که 80 تا 90% از پنگوئنا وفادار هستن و فقط یه پارتنر دارن. چون دست پایین من نمیتونم تو بنویسم. ساحل چی بود اسمش؟ بولدرز بیچ تموم شد. الان قرار بریم ساحل اسمش چی بود؟ میدل چی؟ میدل بیچ. دو تا ساحل دیگه هستن، ساحل میدل و ویند میل بکنم که میشیم پیاده بریم اونجا. یا الان داریم بریم اونجا ببینیم چه جوریه. همین بزن بریم. قد بلنده درازه. وقتی رسیدیم الان دوباره اینجا باید وایسی تو صف و نفری 215 دوباره پرداخت کنی. یکم شاک شدیم الان فکر کنیم دوباره باید پرداخت کنیم دوازده یورو نفری، ولی با این بلیط که قبلا گرفتیم برای بولدرز بیچ با همون اومدیم داخل. این ساحل حتی خاص‌تر از بولدرز بیچ بود. اینجوری بود که میشد کل روز تو این ساحل که واقعا شبیه به کارت پستالای سیشل هست بگذرونیم و لذت ببریم. سنگا از دور خیلی نرم به نظر میرسن ولی خیلی هم زب هستن متاسفانه. تو این ساحل یه موجود عجیب دیدیم که برای اولین بار بود می‌دیدیم. اسمش هست داسی. شاید تو نگاه اول فکر کنید که یه موش بزرگ یا خرگوشه، ولی خیلی تعجب می‌کنید اگه بدونید که نزدیکترین خویشاوند این داسی‌ها فیله و اجداد مشترکی دارن با فیل‌ها. بوی غذا رو فهمیده و بیخیالم نمیشه. بیا بخورم. دستمه کاکا غذامو. اصلا نمیترسه اصلا. بده چه برو. یه چیز خاص دیگه تو این ساحل این بود که میتونستی پنگوئنا رو واقعا از نزدیک ببینی و بینشون راه بری یا حتی باشون شنا کنی. برامون غیر قابل باور بود این موضوع که پنگوئنا در خطر انقراض قرار دارن، چون هر جا رو تو این ساحل چشم مینداختیم میدیدیم که سخت در حال تلاش برای ادامه دادن نسلشون هستن.
و اینکه نباید گول این کت و شلوار سفید مشکی شیکشون رو بخورین. اگه بهشون زیاد نزدیک بشی عصبانی میشن و بهت حمله میکنن. از میدل بیچ اومدیم بیرون. نمیدونم الان صدامو نمیشنوید یا نه به خاطر این باد. خیلی باد میاد. خیلی درگیراره ولی خیلی خوشگل بود. عجیب خوشگل بود. عالی بود. یکی از خوشگل ترین ساحل که دیدیم تا حالا. خوشگل ترین یکی نه تا خوشگل ترین ساحلی که من تو زندگی دیدم. خوشگل ترین ساحلی بود که دیدم. الان داریم میریم ساحل بعدی. اسمش چی بود؟ ویندفیل. قشنگ از اسمش معلومه چه اونجا پرفکته برای سنورکلینگ ولی من حس میکنم دیگه نمیتونم برم تو آب. منم مطمئنم توی هوا نمیتونم برم تو آب. واقعا مطمئنم. خیلی باد میاد داره. هوا سرد نیست ولی چون اینقدر باد میاد نمیشه. شنا کرد. اوکی 8 دقیقه راه داریم پیاده. بریم بدو. خوشگله ولی خب اینقدر باد میاد نمیشه مثلا بشینی یا برو خیلی لذت ببری. اگه باد نمیاد بکنم خوشگله اینجا. الان اومدیم یکی از باحال‌ترین لوکیشن های کیپ تاون. خیلی خوشگله، خیلی باحاله و یه خیابون هست اسمش بوکاپ و تموم خونه ها رنگیه، همه رنگی و دلیل اینکه اینقدر رنگی منگیه اینه که بعد از اینکه از بردگی در اومدن به نشانه آزادی همه خونه هاشون رو رنگ کردن این منطقه و یه فضای باحال در اومده. تو این منطقه یکم باید با احتیاط رفتار کرد چون فقیر زیاد داره. به هیچ وجه تو این منطقه نباید تو تاریکی قدم بزنید و اگه میرید برای باستید یکم باید حواستون به وسایلتون باشه. بازم به خطرناکی تاونشیپ‌ها نیست. دلیل اصلی این که این شهر جز خطرناکترین شهرهای دنیاست این تاونشیپ است که اکثر مردم بومی آفریقای جنوبی این جور جاها زندگی میکنن و به خاطر وضعیت بد اقتصادیشون جرم و جنایت زیادی انجام میدن و تا دلتون بخواد آدم رو میکنن. قبلا کیپ تاون به عنوان پایتخت قتل معروف بود با میانگین روزانه 14 قتل، ولی دلیل این کارشون فقط فقره. جالبه که بدونید اینا تو کشور خودشون فقیرترین قشر هستن و 80% از زمینه و سرمایه و ثروت این کشور مال سفیدپوستاست که فقط 28% کل جمعیت رو تشکیل میدن. همون بریتانیایی و هلندیایی که اینجا رو استعمار کردن و هنوزم اینجا زندگی میکنن و خودشون رو آفریقایی میدونن. بله 80% از ثروت این کشور مال استعمارگراست. اگر مثل ما شما هم داستان کامل آپارتاید رو نمیدونستین در کمتر از 10 ثانیه اینطور هست. آفریقای جنوبی توسط هلندیا و سپس بریتانیایی‌ها مستعمره شد و در سال 1948 بریتانیایی‌ها قانونی به نام آپارتاید تصویب کردند که مردم رو بر اساس رنگ پوستشون تفکیک می‌کرد. اگر در آفریقای جنوبی سیاه‌پوست بودید تبدیل به شهروند درجه 2 می‌شدید. تصور کنید تو کشور خودتون تحت نظام آپارتاید سیاه‌پوستا مجبور بودن به محله‌های چراگونه‌ای مثل اینجا برن و در این محله‌ها زندگی بسیار سخت بود و هنوزم تو این خرابه‌ها زندگی می‌کنن. چیز عجیب‌تر اینه که آپارتاید تا سال 1994 لغو نشد. و درسته که نلسون ماندلا آپارتاید رو از بین برد، ولی این چیزی که الان من تو این کشور میبینم خیلی فرقی با استعمار نمیکنه. تمام مردم بومی اینجا حاشیه نشینن و هیچ درآمدی ندارن و تمام کارهای کم درآمد و پر ریسک و به درد نخور رو اینا انجام میدن. ولی اگه تصمیم دارید بیایید کیپ تاون باید بدونید که کجا باید برید. اینجاها امن‌ترین نقطه‌های کیپ تاون هستن. گرونترین محله کمپس بی، رویایی ترین ساحل کلیفتون، مرغوم به صرفه ترین سیپون و شلوغ‌ترین منطقه واترفرانت. تو یک ماهی که آرش پیشم نبود و من تنها تو این شهر بودم
کل یک ماه رو تو کمپس بگذروندم که واقعا خوشگل و بی‌نظیر بود، ولی خیلی هم گرون. مشکل این منطقه فقط اینه که تجار خونشون کمه و گزینه برای اجاره زیاد نیست. اون خونه هایم که هستن یا واقعا لکشریان و شبیه چند هزار یورو قیمتشونه، یا حتی اگه معمولی هم پیدا کنید، به خاطر اینکه خونه کمه قیمت‌های زیادی دارن. Yeah, it's really beautiful. خیلی خوشگله. فقط اجاره خونه ها خدایی یکم گرونه. تنها مشکل من پول اجاره خونه است. همین. خیلی گرونه. خیلی گرونه آره. اولین روزی که میخوام شنا کنم توی کیپ تاون. خیلی سرده. اوه. خیلی سرده. حالا خوبه که امروز آرومه ولی بازم نمیشه شنا کرد. اینقدر سرده. اصلا عجیب سرده. شاید آب زیر 20 درجه باشه. من حس میکنم زیر 10 درجه است. اصلا انگار توی یخچال بوده. من میگم بین 15 و 20. نمیشه. اصلا استخونم درد میگیره. میفهمی؟ خیلی سرده. ولی ماشاءالله جونتی. آفرین. نه مرسی. به جرئت میتونم بگم سردترین آبی که تا حالا توش رفتم. اصلا عجیب سرده. کلیفتون یکی دیگه از مناطق امن و رویایی اینجاست. این منطقه یه ساحل بزرگ داره که تقسیم شده به 4 قسمت و بهش میگن کلیفتون 1 تا 4 و شلوغ‌ترین و اجتماعی ترین ساحل کیپ تاون این ساحله. هر پنجشنبه اینجا بازی والیبال هست که مثل مسابقه هست. همه میتونن بیان، همه میتونن با هم بازی کنن، حتی اگه کسی نمیشناسی. خیلی باحاله. یکم شلوغه، 2 تا تور والیبال داره و آرش عاشق والیباله و الان هنوز یکم خجالت میکشه چون با کسی آشنا نیست، ولی فکر کنم بالاخره الان بازی میکنه. داریم والیبال ساحلی زندگی. ما بیشتر وقتمون رو تو سی پوینت موندیم چون کافه و رستوران‌های زیادی داشت و این موضوع همیشه برای ما مهمه و یه جورایی از سی پوینت به همه جا دسترسی راحتی داشتیم و همچنین خونه و هتل‌های بیشتری برای اجاره پیدا میشه تو این منطقه و قیمت هم یکم منطقی تر است. اومدیم خونه جدید تو سی پوینت. چندمین خونه هست عزیزم؟ هفتمین فکر کنم. هفتمین خونه تو این مسافرت. ولی باز فکر کنم خیلی کیوته. فکر کنم چیه؟ تخت. وانه. ها این چیه؟ یه دریا داریم. ولی خب بالکن نداریم متاسفانه. That's cute. درسته که تو سی پوینت ساحل‌های خیلی عالی برای شنا نداره و همش سنگیه، ولی به خاطر همین موضوع تا دلتون بخواد استخر طبیعی درست کردن اینجا که استخرها با جزر و موج پر از آب میشه و خیلی جای باحال و خاصیه که هر روز اینقدر شلوغه و مردم میان برای شنا کردن و آفتاب گرفتن تو این استخرها. باشیم میشه نپرم؟ میتونیم نپریم. خداحافظ. یعنی وقت قبل از اینکه بیام داخلش میگم 100% میرم، چرا نباید اینقدر آدم سول باشه، ولی وقتی میام نمیشه. اتفاقا
سرچ کردیم تو گوگل برای یعنی چند درجه داره این آب تو کیپ تاون و نوشته بین 10 و 15. آره خیلی سرده. از تابستون آلمان سرد داره. یا آره. تابستون اینجا از تابستون آلمان آره سرد خیلی داره. سرده. امشب قراره بریم یه ساختمون اسمش موجو که هر شنبه نه هر یک شنبه اونجا سالزا نایته، یعنی اول کلاس سالزا برای بیگینر هست، بعدش میشه پارتی سالزا تقریبا. و الانم یا امشب آرش براتون سالزا میرقصه. اینجوری وایسا وایسا بعد یک نه صبر کن میشه 1 2 3 4 نایس. چندش فقط هم سریع آفرین بزن ببینیم چی کار میکنم. 5, 6, 7, they say 1. And 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1. All right, we're gonna add something new in. کلا شب بیرون اومدن اینجا کمی یه ذره خطرناکه نکن، ولی ما میایم. شب معمولا فقط با اوبر برگردی خونه. این هم نه با اوبر عادی، توصیه میشه که با اوبر کامفورت. آره انجامش بدید. و یه چیز خیلی عجیب اینجا اینه که همه خونه ها از این سیم که برق توشه دارن، همشون از این سیما دارن، دوربین دارن و 18 تا در دارن برای ورود. زندگی تو کیپ تاون اینجوریه. این در دوم، در حیات در دوم، در سوم، در چهارم. ورود به گاف صندوق راحته. تو کیپ تاون یه اکتیویتی خیلی معروف که تقریبا همه انجامش میدن بالا رفتن از این دوتا کوه، لاینز هد و تیبل ماونتن، که روزای ابری عجیب خوشگل هستن این دوتا کوه، ولی تو مسیر تا دلتون بخواد راهزن هست و خیلی حالا لخت کردن توی مسیر، ولی هنوز توریستا این کارو انجام میدن و ریسکش رو قبول میکنن، ولی ما نتونستیم انجامش بدیم. ولی به جاش یه ویو پوینت خیلی خوشگل هست تو لاینز هد که کاملا امنه و دسترسی بهش هم خیلی آسونه. و آخرین منطقه که اوکی برای موندن ولی یک کم زیادی شلوغه اسمش واترفرانته که پر از رستوران و بار و مرکز خریده. همچنین این منطقه پر از نوازنده و خواننده و رقاص خیابونی که کل روزو میزنن و میرقصن و باعث میشه ساعت‌ها بیرون بمونید و خسته نشید.
یه بازار محلی هم برای غذا و محصولات خودشون دارن که دنی عاشق اینجور جاست و هر روز دلش میخواد تو این بازار باشه. ما همه جا که میریم هر کشور با اهل بابا میخریم جمع میکنیم برای یخچال بویاجو تابلو اینو الان خریدیم. و آرش هم یه چیزی دیگه میخواست بخره یکی میخواست بده. یه سکه خریدم که از این به بعد تمام تصمیماتمون رو با این بگیریم، یعنی سکه بندازیم. الان تو سر فیل انتخاب میکنی یا کونه فیل؟ یه بر کونه فیل یه بر سر فیل. خیلی بامزه بود خدایی. الان من میگم بریم قهوه بخوریم، تو میگی نه. حالا تو کدومشی؟ من کونه فیل. اوکی. سر فیل؟ یا من نیستم. سر فیل نریم بخوریم. من قهوه میخوام. آه ولی باید میخورم پشت دستم، ولی خب اوکی خب یه بار دیگه برو. یه بار دیگه دوباره سر فیل. اوکی یه بار دیگه. نه فکر کنم اینجوری میکنم، میندازم بعد اینجوری میگیرم بعد دقیقاً. بعد دوباره میشه سر فیل. دوباره سر فیل. پس اوکی. قهوه نمیخوریم برام بزن بریم. یه چیز جالب که توی منطقه زیاد میشدید و هر وقت بیاد اینجا میبینیدشون این شیرای دریایی هستن و فقط از دور جالبن. وقتی تعدادشون زیاده و یه جا میمونن خیلی بوی وحشتناکی میدن و تحمل کردنشون خیلی سخته. اینجا همه جا سکیوریتیه، یعنی خیلی حس امن دارین اینجا. تقریبا همه جا تو سی پوینت یا کمپ هم سکیوریتی هست، ولی اینجا بیشتر داره چون دختره و یا همه جا هستن تو کل شهر مواظبه ما هستن. درسته که ما داریم همه خطراتش رو میگیم، ولی اگه حواستون باشه و جاهای خطرناک نرید اتفاقی نمیفته. من یک ماه هر روز دوربین دستم بود اینجا و هیچ اتفاقی نیفتاد برام، ولی جرئت ندارم یک ماه هر روز تو تهران دوربین بگیرم دستم ببرم بیرون. به هر حال اگه میاد اینجا یکم باید جانب احتیاط رو رعایت کنید، ولی اینجوری هم نیست که سر این موضوع بی خیال سفر به این کشور زیبا بشید. بریم سر اصل مطلب، هزینه های سفر به کیپ تاون. بزرگترین هزینه‌ای که پرداخت کردیم برای خونه بود. ما حداقل هفته 600 یورو پول اجاره خونه دادیم. ولی اگه تو ماه‌های بغیر از ژانویه، فوریه، مارچ به این شهر سفر کنید، اجاره خونه‌ها خیلی منطقی‌تر هستن و گزینه‌های زیادی برای اجاره دارید. به نظر منم بهتره که تو ماه‌های بغیر از این 3 ماه به کیپ تاون سفر کرد، چون به هر حال آب اینقدر سرده که نمیشه شنا کرد. حداقل تو بقیه ماه‌ها اجاره یکم کمتری پرداخت می‌کنید. هزینه بعدی برای غذا هست. خوشبختانه قیمت غذا واقعا اینجا خوبه. قیمت یه وعده غذا حدوداً از 4 یورو هست تا 20 یورو. نهایتاً اگه بخواید یه جای خیلی عالی غذا بخورید میشه 20 یورو. فکر کنم حتی اگه الان تو ایران هم غذا مثلا 500 گرم گوشت گوسفند سفارش بدی، استیک گوسفند سفارش بدی، فکر کنم بیشتر از 1.5 در میاد. اینجا شد 15 یورو. خیلی میارزه به نظر من. یا حتی اگه بخواید کمتر هزینه غذا بدید، سوپرمارکت هستن که بازم قیمت سوپرمارکت، چه غذاهای گرمی که تو بوفه سوپرمارکت درست میکنن یا اگه بخواید خودتون آشپزی کنید، واقعا مناسبه. و در نهایت هزینه‌های تاکسی. تو این شهر مجبور هستید زیاد از اوبر استفاده کنید. ما تقریبا روزی 2 تا 3 بار با اوبر بیرون میرفتیم.
ولی اوبر اینجا قیمت خیلی مناسبی داره. برای مثال مسیر فرودگاه تا مرکز شهر که 1 ساعته چیزی حدود 12 تا 15 یورو میشه و برای داخل شهر مسیرهای کوتاه‌تر از 10 دقیقه حدوداً 2 تا 3 یورو. و در حد 1 دقیقه توضیح بدم که برای ویزای آفریقای جنوبی باید چیکار کنید. ویزای آفریقای جنوبی خیلی راحته، اصلا دردسر نداره. کافیه تو سایت VFS یه نوبت بگیرید و اینقدر خلوته که اگه بخواید برای فردا نوبت بگیرید همین الان میتونید نوبت بگیرید. و مدارک مورد نیازتون هم تمکن مالیه که باید هر 3 نوع تمکن مالی رو از بانک بگیرید و تمکن مالی توی دیماه 403 باید بالای 200 تومن بگیرید. فرم درخواست ویزای توریست رو دانلود میکنید و پر میکنید و علاوه بلیط رفت و برگشت، وچر هتلتون که حالا میتونید یه هتل با فری کنسلیشن رزرو کنید و بعد کنسلش کنید و جای مختلف بمونید مثل ما. یه چیز خیلی مهمم که داره نوشتن نامه برنامه سفرتون است که باید با خودکار مشکی بنویسیدش. کل برنامه سفرتون رو از روز اول تا روز آخر دقیق می‌نویسید که روز اول این کارو می‌کنیم، روز دوم این کارو می‌کنیم تا روز آخر، که میتونید از چت جی پی تی بخواید براتون بنویسه. و نامه اشتغال به کار هم لازم دارید که اگه کار نمی‌کنید مثل من توی یه نامه باید خودتون بنویسید سلف امپلوید هستید و امضاش کنید. من به خاطر اینکه نامه اشتغال به کار نداشتم تمکن بیشتری نشون دادم و ویزام توی 5 روز صادر شد. ویزای آفریقای جنوبی هم تا 3 ماه صادر میشه، بستگی به برنامه سفری داره که می‌نویسید براشون. برای من 1 ماه صادر شد چون برنامه سفری که نوشتم فقط برای 28 روز بود و هزینه ویزا 57 یورو بود به علاوه 500,000 تومان هزینه خدمات. و کل این پروسه توی ساختمون هروی سنتر تهران انجام میشه اگه اسمشو درست بگم و نباید برید سفارت.